این خمیر هوا خشک برند داسه، یعنی وقتی از بسته‌بندی خارج میشه و در مجاورت هوا قرار میگیره پروسه خشک شدن شروع میشه، نیاز به کوره هم نداره. یه تیکه از خمیر رو جدا میکنم، مابقی خمیر رو تو بسته‌بندی خودش میپیچم، میذارم تو پلاستیک که خشک نشه. با کمک وردنه پهنش میکنم. قطر خمیر نه خیلی کلوف باشه نه خیلی نازک. با کمک کاردک یا هر ابزار مناسبی که دارم طرحم رو روی خمیر میکشم. من میخوام یه ماهی بکشم. مطمئن میشم که طرحم از خمیر جدا شده باشه. اضافه خمیر رو برمیدارم. انگشتم رو با آب یکم خیس میکنم، گوشه ها و سطح کارم رو صاف میکنم. سعی کنید خیلی از آب استفاده نکنید. من جای چشم ماهی رو سوراخ میکنم تا بتونم آویزونش کنم. با کاردک چند تا رد روی خمیرم میندازم. با انگشت محوش میکنم تا خطم صاف باشه. با کمک یه تیکه کاغذ خیلی آروم و با دقت کارم رو از میز جدا میکنم. 24 ساعت اجازه میدم کاملا کارم خوش بشه. بعد از 24 ساعت که خوش شد با سنباده نرم سطح کارم و لبه هاشو سنباده میزنم. به جای اینکه با آب زیاد سطح خمیرتون رو صاف کنید، تو این مرحله با سنباده نرم میتونید سطح کارتون رو کاملا صاف کنید. چون آب زیاد باعث میشه که مقاومت خمیرتون کم بشه و زودتر بشکنه. مقاومت خمیر داس مثل بقیه ظروف سفالیه، برای لوازم تزئینی گزینه خوبیه. با دستمال مرطوب گرد و خاک رو از روی سطح کارم برمیدارم که موقعی رنگ‌آمیزی با رنگم قاطی نشه. من از رنگ اکریلیک برای کارم استفاده میکنم. پیشنهادم به شما هم اینه که برای رنگ کردن خمیر داس یا خمیرهای هوا خشک از رنگ اکریلیک استفاده کنید. حلال رنگ اکریلیک آبه، ولی میزان استفاده از آب به غلظت رنگتون بستگی داره. دقت کنید رنگتون نباید اونقدر شل باشه که کنترل رنگ براتون سخت باشه و پوشانندگی نداشته باشه. نه اونقدر صفر باشه که رد قلمو روی کارتون بمونه و به سختی حرکت کنه. خمیر داس ضد آب نیست. برای همین نمیتونید برای چیزهایی که با آب و رطوبت در تماس هستن استفاده کنید. ولی اگه با رنگ اکریلیک رنگ کنید، روی اونو جلا بزنید، با دستمال مرطوب میتونید پاکش کنید و رنگ پس نمیده. مثل بقیه لوازم تزئینی خونه. برای همین برای درست کردن تابلو و دیوار کوب‌ها و لوازم تزئینی گزینه بسیار مناسبیه. شما میتونید برای براق شدن و مقاومت بیشتر کارتون از اسپری وارنیش یا اسپری جلا استفاده کنید یا روش رزین بزنید. البته به این معنا نیست که ضد آب بشه. بعد از اینکه رنگ‌آمیزیم تموم شد و کارم کاملا خوش شد، با همین روش بقیه سایزهای ماهی هم درست کردم. یه تیکه نخ و دولایه میکنم، همونجوری که تو تصویر میبینید. از سوراخ ماهی رد میکنم و بهش وصل میکنم. من به یه تیکه چوب خشک روغن جلا زدم که هم براق بشه هم تمیزتر بشه. بعد جای همه ماهی‌ها رو روش مشخص کردم. حالا با یکم فاصله از ماهی یه گره روی نخ میزنم. چوب رو بین دوتا نخ قرار میدم، دوباره گره میزنم که بهش وصل بشه. با همین روش بقیه ماهیارم به چوب وصل کردم. اینم از آویز دکوری من. ممنون میشم نظرتون رو برام کامنت بذارید و اگه دوست داشتید لایک کنید.